در این قصر وزارت دفاع بود، چون در پول معبود خان بود از اونجا انتقال داد در این جماعت. بیشتر میخواستیم اینجا گزارش داشته باشیم. نگاه کنیم من صدا کرد که گزارش این دنیا رو میگیری یا گزارش اون دنیا رو. بله اگر گفتم داخل از بیرون است حتما میشناسه دیگه. نبی الله شهرستانی کلاگی میشناسه. نبی الله شهرستانی مشهور بازاره. مشهور بازاره. که نه نان نبری که شکمه که مگذره پیش برآمده. نان خوش کدش نمیخورم. این بالای دم نقشه موره دم نقشه موره نشان میده تو چی است چی نیست. باز پیسه موتی آوا چی کلا پوشیده اما در سر گوشکایش اینه تو که گوشکای از این حالتش باز چی میشه خو با این به مرور زمان باز گوشای تو مرا وره کچ میشه خو گوشای مرا دیدی که اینجا شنت شده کلا را که در سر ما میکرد. به نام خداوند یکتا. سلام برتان برسه وطندارای عزیز، هموطنای نهایت گرامی، از این که همیشه گزارش های مبنده حقیر و فقیر در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا، در تلویزیون آریانا، در آریانا نیوز همیشه تعقیب میکنیم. امید میبرم که از تمام تشویش های روزگار دلکتان یک سره جمع کرده باشید. الهی هر چی رضای تو باشه، ما سپاسگزار هستیم، ما قناعت میکنیم، ما قبول داریم. هر چی رضای خودت باشه همون میشه و برای ما صبر و حوصله بتید در برابر تمام نابرابری ها، در برابر کسایی که ظلم میکنن بالای ما، در برابر کسایی که ما را همیشه رنج میتن. خودت ما را نگاه کنی از شرش. اگه هدایت میشن هدایت شون، اگه هدایت نمیشن هر چی که لازم میبینی خدایا خودت دیگه همون رقم لازم میبینی. به هر صورت خداوند شکرگزار هستم به همین جان جور خود، به همین که صحتمند هستم، آمدیم باز هم در خدمت شما هستم با یک گزارش متفاوت و از یک بخش دیگه کابل. در این روزها یک کمک امی وضعیت هوام تغییر تبدیل میشه، یک روز باران است، یک روز هفته است، یک روز نیمه ابریز. این می رقم است دیگه. به هر حالتش شکرگزار است. امروز ما در یک بخش دیگه کابل آمدیم، به 4D زمین آمدیم. اما قسمت که شما گفته بودین بعد از گزارش قلعه بختیار ما هم دیگه باز آمدیم به یک بخش دیگه 4D. قلعه بختیار نیست اما اینجا فرق میکنه. به همین سیرایی که ایستاده هستم شاید کسایی که از اینجا مرور کرده حتما فهمیده که من کجا هستم. این سرکی است که البته این منطقه مربوط حوزه ششم امنیتی میشه و این دو سرکی که مستقیم به چهارراهی شهید مزاری وصل شده و سرک دیگه که رفته به طرف دارلمان بگویم. خب نفش دیوار دارلمان هم در همین قسمت است. سرکی که به طرف امو دیدانا و چلستون اینا باز از پهلوی قصر دارلمان رفته. دیگه سرک کجا رفته؟ این سرک که رفته به طرف شهرک امید سبز و ما از شهرک امید سبز بر شما گزارش داشتیم. اینجا چند گپ نو دیگه هم هست که ما او را از هموطنای من پرسان خواد کردم. اما این که ما به کجا آمدیم فقط لوحه را ببینیم. این کمک پیش بین. لوحه را دیدید ما به کجا آمدیم؟ به افشار و دارالمان خوش آمدین. امروز میخوایم از چند بخش افشار بر شما گزارش داشته باشیم. افشار هم در 4D زمین است دیگه. یک منطقه که نسبتا آرام. اینی موترها اینجا قطار است. نام خدا ازگاه موتر که من در اینجا دیدم در هیچ جای ندیده بودم. 4 دانه ازگاه است. اونجا هم ازگاه است. سلام. جور هستی؟ بخیر هستی؟ زنده باشی. صحتت خوب است؟ فضل خدا. دانه که جور خوب هستین؟ چی گپا هست؟ بیا در پالیم بیا دقیقه. خوب هستی؟ شکر. خیرتی در منطقتان؟ فضل خدا. این جاده موتراست. بله بله. دیگه هیچ گپ نیست. انشالله که بر فعلا کچھ چیزی گپ نیست. یک سخن نویس که بخیر سرک شهرک کلان میشه. میره د امید
شهرک امید سبز بدر جونی وصل میشه این سرک همه تازه توازه هست. آوازش هست. بله بله بله. یعنی مثلا اینمی سرک که شما میبینین که رفته به طرف شهرک امید سبز، یعنی اونو دکانا دیگه از بین برده میشه. اونا رو میخواین که از بین ببره. یک علامه زده گفته تا تاریخ 15 و 16 ان شاء الله کارش. حالی بازی کسایی که از اینجا جوابشان بده یا کجا برن ما رو واره بیادر روز روزگارشان هم صحیح نباشه. ولی دیگه اینا شاید برای خدا یک جایی جور کنن یا به در دولت دربارش کدام تصمیم بگیرن. گرچه که مردم خود توجهش به در این طرف دولت هست که دولت ببینیم که چی میکنه. بیشتر میخواستیم اینجا گزارش داشته باشیم. نگاه کنیم مادیش صدا کرد که گزارش این دنیا رو میگیری یا گزارش اون دنیا رو. بله اگر گفتم این حالا من نمیفهم که گزارش این دنیا چی رقم است. این حالا دنیا خو بیشتر خدمتتون عرض کردم که در این دنیا خو چیزی گپ نیست. برای فعلا بیکاری، بیچارگی، مظلومیت تمام شی وجود داره. دیگه اون دنیا دیگه در خدا معلوم است که چی گپ است. در این دنیا خو مقصد فعلا مزه‌دار نیست. مزه‌دار نیست. فعلا خو بدر مزهش رفته. چی کنیم که مزه‌دار شود؟ والا باید هم دیگر رو بغل کنیم، همکاری با هم دیگر کنیم، دوستی رو بدر زیاف کنیم تا بتونیم که بدر جنی همین حکومت فعلی که حالا فعلا سر ما بدر جنی از هر طرف که آمده فعلا باید بپذیریم دیگه، چاره نداریم. جون پذیرفتن دیگه چاره نداریم، ولی حکومت ما یک کار کنه که همین در چاره بدر جنی کشور بدر جنی محکم کنه. یک کارو غریبی ده این کشور بره که یک چیزی حداقل دادان اولادای ما چیزی برسه که تا ما بتونیم بدرجن اینجا زندگی کنیم. یکی دیگه ما را دوست داشته باشیم، دست یاری بتیم با یکی دیگه. تنها با حکومت هم نمیشه. نه حکومت چی کدام میتونه؟ 100 تا امارت اسلامی بیایا. نه با تنهایی کار کردن نمیشه. هیچ حکومت نمیتونه، هیچ حکومت نتونسته. تا حالا من متولد شهر کابل هستم، سنم 50 سال است. تا 7 سالگیش نفهمیدیم. بعد از 7 سال 43 سال است من در وطن. تنها 34 سال است که من تکسیوان شهر هستم. من خودم میفهمم که غیر از این که ما هم دیگر رو بغل کنیم، هم پذیری رو بپذیریم، او زمان میتونیم که بهتر جونی دولت هم بسازیم، حکومت هم بسازیم. گلزار میشه خلاص. بله. ما تو در این بغل خدا میگیریم دیگه چی کنیم اگه گرفتن یا نگرفتن. زنده باشین شما. قربانت شم. با خدا سخنات خیلی نیک بود. موفق باشین. با عزت باشید. خدا کم نکنه. با عزت باشید. این خبر خوش برای ما دادن. چه خوب پیامی هم داشتن. اینمی سرک را که شما میبینین این سرک دیگه چند وقت بعد این کلان میشه. از امی قسمت این دکانا گفتن برشان وقت دادن که این دکانا باید از اینجا پس شوه و این سرک کلان میشه. تو باش که من از امی اصل دکاندار پرسان بکنم که اصل قصه چی است. کاکایم سلام. جور هستی؟ بخیر هستی؟ خیلی سلامت باشی. حالت خوب است؟ قربان. سلام. کارن کس خوب است؟ حاجان بله. چطور روز روزگار؟ والا روزگار چندان وضعیتش خوب نیست. مزه نیست. مزه نیست دیگه. چند سال است این دکانم اینجا؟ تقریبا 6 سال میشه اینجا هستم. 6 سال. 6 سال. در 6 سال کدام تغییر کدام سرک کلان شدن و خرد کردن این گپا نبود. نه قضیه گپا نبود. مقصد در 3 روز میشه که بر ما اطلاع نامده. فقط همین میگه که 7 روز وقت داده سیرش هم ترش دادن 4 روز دیگر من 4 روز دیگر ما شاید امروز صبح انتقال بدیم. حالا بازی دیگه جای براتون پیدا کردین یا میتا کدام جای مشخصه براتون یا نمیتا؟ جای برای ما کرانشین هستم. اگر مال خود مجبوری داد لیلام بتم یا بدر خانه ببرم دیگه جایی ببرم که مثلا نخره تاریخ سرش هم بدر ما نمیخورم. حالا بازی این کلان تشویش نمی مال دکان شماست. گپ نمی است یه نال ما دیگه دمی ایران فرشان بدیم که چی میشه. کدام چیز دیگه هم نگفتن که اگر رای براتون جور میکنه. ما کدام اطلاعی نداره. فقط هم خودم چیزا مردم محل گفته 7 روز وقت دادن. برای ما هیچ خبری ندادن. تنها این سرک که طرف سرک شهرک امید سبز میره دمی سرک میره یا او طرف چی رم گفتن طرف تا پیش مکتب کوچه قلعه بختیار یعنی میره گفته فقط دیگه همیشه رگو بخیر به خدا مهربان است. والا جگرخون شدم به خدا اگه رقم باشه خب حالا کلش لیلام کنی باز خود معلوم داره یا لیلام کنیم یا به خانه بریم تاریخ سرشه دیگه جایی که چیز نباشه. بخیر خیر بخیر. ام بیادر هم بسیار خنده میکنه. ما چم نمیفهم کجای گپای می کاکایم خنده دار بود. بیادر جور هستی؟ خوب هستی بخیر. اونا که جور است. جان و جور. تو خنده کردی سر گپای کاکایم؟ حالا چی کنیم خنده نکنیم؟ گریه کنیم؟
خنده‌دار گپای از خنده‌دار. مگه لیلا میکنی؟ چرا لیلا میکنی؟ خب سودا میشه در جایی که بره سودا میشه. چرا قم سودا میشه؟ یک دفعه پشت خود ببره و سودا میشه. اینجا نیست از جای دیگه. حالا قامت دیگه سرکولگیست. خود کدام دو؟ از خود هم دو چپا شدن. آه بیا خدا مهربانه. زودتر چپا شو بس چپا میشه. خیلی کدام مال نگویی که مرا میگه خندک و آفرین همیشه از یام کده خنده قاقاکو. خدا یارت. زندگی رو خوش بگذران. بخیر باشی. قربانم. خداحافظ. خدا نگهدار. بیشتر گفتم چند دانه ایستگاه موتر در همین قسمت است. یک ایستگاه دیگه هم همینجا است. من نمیفهمم موترها کجا میره. سلام. بخیر است. چیال دارید؟ خیرت است. بخیر باشی. منشی هستین یا موتر دارید؟ موتر داریم لالا. موتر دارید؟ آه منشی بودیم خو از کار برکنار شدیم. برکنار شد. حالا کی از منشی تا؟ اونجا بس. موترها کجا وحید. کلش کجا میرن؟ شرک اجنبی. شرک آجی نمیرن. بله خب خودتم دریوری میکنی؟ بله. خب چطور کنیم دیگه اگر باید یک پایکت هم نیست. چطور باز دریوری میکنی؟ اون است بیا سعی کن. باش که میگه بیا سعی کن. اکسلراتور رو برای کیس آوردیم. خب در پای راست آوردی؟ در پای چپ آوردیم. در پای در پای چپ آوردی؟ بله. مگم چطور آوردی چیزو آمده؟ دیگه میشه دیگه کار ناشد نیست. نگفتی که هر کس سیستم کار خودم آه دیگه خب ما یک پای داریم اتومات دیگه آوردیم میسو برای خود. برو شکر که صحتت خوب است. سلامت. شکر که هم یک پای هم است. همی آدم بله. یگان وقت میگه که با جان و جور آدم شکرگزار باشه. چقدر خوب است نه؟ فعلا که شکر میکشیم که شکر که یکی از یام نمی بود باز چی میشد. باید شکر بکشیم. چی شده؟ جهاد کدام حادثه شده بود؟ حادثه شده بود چند سال پیش؟ زمان نجیب. خودم جنگا؟ نه در زمان نجیب ماین زدیم ما اسکر بودیم اون حکومت بود. به اون حکومت. قربانت باز چطور از کرای چیز شهرک چیز میمانه از او برای شکر دیگه ناشکری نکنیم. اگه ناشکری کنی باز زیادتر گیرت نمیه. شکر که جور هستی. موفق باشی. بخیر باش. سلامت. امان خدا. شهرک صدا میکنن موترها از اینجا شهرک میرن. ایستگاه موترها خود در اینجا است و تعدادم زیاد. یک رستوران بسیار وطنی است. من نمیفهم از کدام را برای مزیدم. قابلی ازبکی شوروا لوبیا یعنی من قاقه اینجا میبینم نوشته از دیگه چیزی نیست. کسی هست در هتل یا نه؟ جور هستین؟ بخیر هستی بیادر؟ خیرت است؟ جانا جور است؟ بخیر هستی؟ اوه والده ای هتل هیچ کس نیست؟ فلان دیگه سر چاش از نشده پیسه که بدر نکن تو والله یکم خو یک قدر هم نیست که یک 4 پیسه قطع نباشه. هنوز وقت است ساعتای 12 بجه چای صبح خوردی یا نه چاش؟ صبح والا صبح؟ آه. چی خوردی؟ والا این میای قابلی داده موده چای صبح قابلی؟ والا چای صبح دیگه دیگه صبح والا که چاشت یک جای چند خوردیم بجه سال؟ یک 11 و نیم 12 باشه 11 و نیمه؟ قابلی تیار شده؟ میخوریم برتون چی بخوریم کاروبار هست بخیر باشه؟ دریور هستیم همی نان دریورام که صحیح چرب نباشه باز مزه نمیتم تو راست نیست این گپ پاپایم خود تازه رسید دستکای ششش که ما خونجا لوار خواندم من تا بالا نمیفهم کدامش بخورم مگه میذاره یک چای هم خوردیم میایم پیشت یک کمک سیر هستیم کاکا چی فرمایش دادی؟ فرمایش قابلی قابلی؟ این قابلی خوب پخته میکنه این هتل خوب هتل است خوب مزه دار خوب مزه دار از روغنش چیه؟ روغنش کنجد است کنجد است خودت هم دریوری میکنی؟ بله حالا از این دریوری چیز میمانه که باز چاشت قابلی بزنه آدم دریوری سے چی کنیم شکم خود نمیشه بازی داده دیگه تر قیمت است در دریوری بیادر دیگه هیچ چیز نمیمانه بیادر فقط هم کار میکنیم در تانگولو نگفتی دگار خودم اگه بازی هم داد شکم نمیشه شکم نمیشه بازی داده دیگه که مجبور بخوری دیگه باز یک چیز دیگه هم هست اینمی شکم کمی هرچی بیتی نه نمیگه خوش بیتیش میگه بیار شکم بزرگ است شکم بزرگ است باید در شکم برسانی غذایش بازیگان تا میگه میگو بدرم نفس تا خفه کو نه نفس نمیشه خفه کرده نمیشه نه چاره نداره
قابلی چند شده خوراک؟ قابلی خوراکی 150 روپیه. 150. آه ارزانه؟ آه خوب است. بخیر باشی. اشتیاق خوب برات میخوایم. تشکر. اشتیاق خوب برات تشکر. میخوایم. اینا بیادر مشتری هم رضایت دارن. تو باش که امی تو باش که امی پالوان صداقت برین طرفش. پالوان اصل کار است دیگه. پالوان اصلی کار است، اصلی کار آشپز است، اصلی کار پالوان جان است. جناب. کل گپ بس پالوان جان. کلی کار دیگه پالوان پالوان جان جان. ندواتر تا آمدیم کالی قابلی در سردستی نچش امکان نداره. جانک جور است. جان جان بخیر است. قربانت. بیشتر نام ما گرفتیم مگتون برو خوب است حداقل یک نفر خو همین گزارش هم میبینی. ساعت هر جایی که بریم من میبینم یک با 11 شب 12 شب میبینم برنامه تا زیادتر وقت. ما خودت خیلی از طرف روز یعنی پشت نان میگردیم دیگه میگم یک دانه نان خشک پیدا شود باز از طرف شب دیگه که میریم ما خو که از تکا مانده که میفتم دیگه نمیفهم چرا قفسو نه باز من ترنر کلاب و من مجبور هستم اونجا برم باز. خیر ببینی استاد کلاب هم است. بله بله. کدام رشته تمرین پالوانی را. پالوانی. بله. مگم پالوان خودت هم دیگه وقتی که ترینر هستی دیگه خودت هم پالوان بودی؟ 100% دیگه خود پالوان نباشی خواهی پالوانی دیگه کجا کنی دیگه. کدام گپ هم است نه خو دقیق در کدام منطقه کابل پالوان بودی؟ در کلاب پنشیر در شارنو کابل. شارنو بله. نام مکمل تخیل بگو که کسایی که داخل از بیرون است حتما میشناسه دیگه. نبی الله شهرستانی کلاگی میشناسه. نبی الله شهرستانی مشهور بازاره. مشهور بازاره. ما در کوچه دی افغانان رفته بودم اونجا از پالوانای مشهور که پرسان کردن که پهلوان جان آقا گفتن و نام خدا قدر پالوانای مشهور داریم که. بله حاجی قهرمان بود خدا مغفرتش کنه خدا جنت رو نصیبش کنه. پالوان جان آقا بود خدا بخششه. صدیق زرگر بود خدا بخششه. کلشون قهرمان ها بودن. اما پای ماندن که ما در جای پایشان پای ماندیم. بخیر باشی. کسی که باز خودش پالوان باشه خودش ترینر باشه دیگه او چه رقم یک نان شاهانه میخوره چه رقم یک نان ثقیل میخوره 100% هم به خاطر نان کار میکنیم دیگه بخیر باشی قربانت شکر که جور هستین کلتان هم میبینیم پیشانی کایتان واز نام خدا معلوم میشه که نه معلوم میشه که سیستم کایتان جور است خدا بزرگ است خدا چیزی که حواله کرد شما برام چی تیار است کل چیز دیگه سردستی پرت بخوریش نه ما اونجا نمیشینیم اینجا میخوریم بریم دیگه با کامره تون قید کردیم ما یک لقمه میپرتی که من مزه میکنم میرم ما وجد کجا که پیسه دارم من 150 پالوجا بیشتر قابلی بخورم بس بیخی زیاد هم است ایره دیگه ایره چی میگن همی قابلی را که یک مزیش هم میچشن کم دیگه هم از نزدیک نشان بده رفیقا را که دلکش نیزره و شود اینی قابلی را که من دادن چی میگن سردسی میگن سردسی میگن بله بیارش کمک پیش بیارش که سردسی را قاشق بخوریم اینجا قانون نیست دیگه خیرم که نه نان نبیاری که شکمک هم یک ذره پیش بر آمده نان خوش که کدش نمیخورم قابلی بیرون از افغانستان هم بعض دوستا که حتما به تماس هستن اونجا هم جور میکنن در خانه اما میگن امو قابلی امو وطن ما خیلی اینجا هستیم که یکام تا میگه که ما بریم خارج اون بازازی هم میگن نه بیادر امو وطن امو مزداریاش یاده کنه؟ میگن سوزانت نمیه قاشقه که خورده میگن سوزان دو خوش بخو یک سری وری بخو این سوال هم همیه رو باید میکردی باید که در گلونم بند ما قربانتان بسم الله گفتم در اول که باز ملامت نشون فوق العاده مشتری های همین دریور هستن مردم بیرون میتونن از هزار جای میان راه دور میان راه دور بله بله گفتی که بیشتر یک نام همکار ما را گرفتی و باید دو خمسه ما هستم جا باید انواری سای انواری سای از دوستا و همکارا او خود دیگه اون دیدی دیگه اخلاق از دوره
خود جانانه هیچ بی جوره نداره دیگه. بیخی 100%. تاج سر ماست. خدا شما خیر شما تو سر کلا گیسین با عزت باشی. بسیار زیاد خوش شدم. ای تو سردستی هم پیسه میگیری یا ای فری است؟ فری است بس این جایزهش است. بخیر باش. چند نفر در هتلتون کار میکنن؟ هست یک 7 نفر کلش ماش میدی. کلش ماش میگه دیگه. این فامیل دیگر هم میچلانی. ما نمیشه ما خود ما مشغول هستیم. خودتم کار میکنی؟ بله. خودتم صحیح ماش میده. ها چون نمیته. یک 5 سر برنج پخته میکنی در؟ نه 2 سر پخته میکنه. دو سر. بخیر باش. بخیر شما باش. بسیار تشکر. با مان خدا. ببخشید کال نگویم ما تو داخل شد. وش کنی گبارن دیگه میمون تاج سر ما چی به جان خن بسیار تشکر. ما دیگه باز به فرصت خبرتان میگیریم رقمی نمیشه که در واقع قابلی خلاص شه. سام صحیح باز میایم 4 زانو میکنیم. بیخی 3000 خدا نگهدار. پیشتان میایم موجه موتر استاد از باز میایم در ختم گزارش. خدا نگهدار. جا. کارخانه داریم اگه مصاحبه میگیری کارخانه چی است؟ جیشه جدول اینا این بالای دم نقشه موره بس دم نقشه موره؟ نشان میدیم تو چی است چی نیست باز پیسه موتی؟ آقا چی خب باز اعلانش میشه نه؟ اعلانش میشه مقصد نقشه موره چند پیسه میدی؟ خیر وش باز جور میمو تو جور میم؟ خب صحیح باز یک روز به فرصت بشه. صحیح قبول است؟ بیخی وعده است. چی بود گفتی؟ کارخانه جویشه و جدول جوچه و جدول مزایای گنج خب فهمیدم بخیر باشی. خدا نگهدار. خب دلم است که برم به می گلدان سرک از قسمت دارالامان که این گلدان سرک وصل شده تا به چهارراهی شهید مزاری امین رنگ است نه؟ امین رقم است؟ اشتباه نگفتم. اما قبل از اینکه او طرف بریم بیاییم که اونوجا یک کاکایم خوب پیتاو کرده. همونجا استاد هستن خوب قصام جریان داره ما هم دمی قصایشان میخواهیم که چی میگن؟ مداخله کنیم. مداخله دوستانه بودم. سلام علیکم. اجازه است؟ خوب هستین؟ بخیر هستین؟ صحتتان خوب است؟ خیر هستین؟ تشکر. عزیز قربانتان. مهربانی بچه. مهربانی. بخیر باشی. یک چوکی برات بانیم بیشی استاد هستی. بچه‌م شسته نمیتونم. از ما پایم شکسته. دیگه آن یکم ذره خداوند رحم کرد. یکم ذره خوب هستم. فعلا خوب هستید. بله خوب. خدا را شکر. اینمی هفته و اینی وقت مزدار است. مزدار به خاطر عزیز که چون شروع خزان است. دمی شروع خزان بعضی وقت هفته زیاد تیز میشه. بعضی وقت ضعیف نباشه. بعضی وقت ببینی خنک میخوری. بعضی وقت ببینی گرمی میکنی. خب طبیعت است بچه. طبیعت است. دمی اول گزارش گفتم جمپر هم میپوشیم باز ایران میمانیم یک ساعت گرمی ما میکنه باز میکشیم باز خنک میخوریم میپوشیم بخی با کتمیان به عذاب شدیم. میگم هیچ از خانه نبیاریم خال حوصله چیز نیست که آدم کت خودی سوسو ببره. بلکه عرض کردم برات نه اوایل خزان است. اول خزان هم میتون بیباشه. این کاکایم خو هنوزم جاکت نیم قله پوشیده. خیلی نمی فرموده دگروال صاحب که وسط خزان است دیگه آدم از طرف صبح خنک میخوره چاشت اگر هفته و تیز شود گرمی میکنه اگر باز هفته و غروب کنه پس احساس سردی میکنه آدم بله. خب یعنی که پیتاو کردین نگردم پیتاو هستی نه؟ مزه میتاله؟ والا خوب است. به خاطر از اینکه در یگان چوکی میمانم یگان میشینیم دیگه یگان چای میاره ای جوانا
بیشتر گفت دگروال صاحب حتما وظیفه داشتین. بله تقاعد کردین. متقاعدی دگروال هستم بچه. چند سال میشه تقاعد کردین؟ والا زیاد وقت میشه، تقریبا 30 سال میشه که ما متقاعد هستم. 30 سال تقاعد کردین؟ بله بله. و چند سال وظیفه اجرا کردین؟ تقریبا 35 سال. ملکی بود نظامی؟ نظامی دگروال بودیم. با اینمی قصر هم میبینی، در این قصر وزارت دفاع بود، چون در پول محمود خان بود از اونجا انتقال داد در اینجا آمد. باز در اینجا گارنیزون بود. یعنی قصر اول در پل محمود خان بود؟ نه، ورز معذورت، وزارت دفاع در اونجا بود، از اونجا انتقال داد آمدن در اینجا جای بجای شد. باز در پالوش در اینجا قراول بود، قماندانی قول اردوی مرکزی بود به نام قماندانی قول اردوی مرکزی. باز او را انتقال داد از اینجا. دیگه اینمی منطقه هستند که در اینجا وزارت دفاع با هیچ وجه به کس اجازه نمیداد که در اینجا خانه مانه کس جور کنه. افشار دارلمان. افشار دارلمان. صرف یک شرکت کم بود در اینجا که از عبدالمجید زابولی بود. همی کوکو فانتای بوتلکی بسیار خورد 5 روپیه میداد جور میکرد. بازی برز معذورت یک روز عریض شد. در اینمی منطقه بعضی مردم خود سرانه خانه جور میکرد. باز ورقه عرض کرد با وزارت دفاع که بیادر این خود امی ملکیت شخصی ماست. در اینجا مردم میان خانه جور میکنه خود سرانه. اگر این وزارت این را کار نداره ما با کسی اجازه نمیدیم در اینجا در ملکیت شخصی قباله را آوردم و قباله بسیار سابقه. باز ما شخصا خود با که ما یک جکتورن و یک دگروال خدا ببخشه فوت کردم. آیت شدیم. باز دیدم که رستیم در اینجا خود سرانه خانه جور کرده بودم. باز ما او را مانع کردیم. دیگه در اینمی منطقه تقریبا تا قلعه بختیار با کسی اجازه نمیداد و اصلا ملکیت وزارت دفاع از اینمی قصر دارلمان در اینمی یک پیلوری بود مربوط وزارت زراعت بود. او را وزارت گرفت و اینمی طور عین تا سرایی علاودین این مربوط خود وزارت دفاع بود که در اینجا باید ای را این مردم اجازه نتا. خب باز هم مردم خانه جور کرده بود مجبور بودن. شد دیگه. شد دیگه در اینمی جا اینمی شکر بسته قریه است وکیل داره و مردم زیست داره. شکر هستن؟ شکر است. شکر. قصه را میکنن که ما وقت نبودیم. شما خود سند و سالتان خورد از بچه بله ما مردم خود موسیل شدیم ولی با اصطلاحی شما خدا دلت زنده داشته باش. قربان شما جوانا زنده با جوانا و باز جوانایی که امروز توسط رسانه‌های مختلط با مردم خدمت میکنه این بسیار کلان گپ است بچه. اولا بیشتر در اول گپا متوجه نشدم باز پرسان کردم ملکی بود نظامی وقتی که دگروال شد دیگه خب باز بدون شک نظامی است. یگان وقت ما گنگسگل می باشه مرا به بزرگواریتان ببخشید که امرای بزرگا که آدم صحبت میکنه بدون شک جرأت میخواد دیگه. ما باید با بزرگای ما احترام داشته باشیم که داریم. خداوند شما جوانا را در پناه خود نگاه کنه. کل جوانای افغانستان خداوند این بدبختی از سر ما مردم دور کنه. مردم بسیار بیچاره شده. یک چیز دیگر از کوک و فانتای او وقت گفتین دوری قبلی حکومت امارت ما از هم کوک فانتا خورده بودیم. من نمیفهم که آیا همون کوک فانتا سرش که تواز میشد و کریتای بلند می آوردن یا او دیگه است؟ اون زمان که شما نوجوان کرده بودین در وقت او قبلا بود گذشته از او بود. یعنی ما مزه کردیم کاکای ما را گفت که هنوز بسیار بالا زد بود. خیلی کیفیتش وطن ما کیفیتش خیلی بالا بود. خب متاسفانه موادش خوب شده که بوتلای شیشه‌ای بود. بله بس سر پوشکای عینی داشت. او را یک کلی داشت باز او کلی را بند. نمونه میگم ما نه این پسانش با سختگی برآمدن. سختگی این شرکت کم که از زابولی بود این سقوط کرد بیخی چون یکی خوی مردم سرمایه‌دار هم بود. این یک بنی مردم اینمی یک چیزی نو بود. آتا بله دینمی او وقت به اصطلاح برد بگویم 32 ولایت بود. همی 32 ولایت از اینمی جمعی رفتن موتربست. مردم بسیار خوش داشتن استفاده میکرد چون موادش خودش بود. با اجازه تان یک مرتبات همو کوک و فانتای مسابقه شوخی هم نیست گرچه واقعیت است.
امی هموطنای ما از اطراف در کابل آمده بودن دیگه. دو تا با هم گفتن که از همین کوک نوش جان کنیم. باز بالاخره خریده بودن این کوک. یکیش کم از اینکه استفاده کرده بود و از بس که این کیفیتش خوبش بود، گازش خیلی قوی بود. این خب از اطراف آمده بود طبعا دیگه. یک دفعه زیاد شب کرده بود. وقتی که زیاد شب کرده بود باز دم پالیشی که رفیقش بود از این پرسان کرده بود تو ببین گوش ماست بینی ماست یا نیست. یعنی به این اندازه ای کیفیت داشت. این خوششوخی بوده که حالا باز تو نشه که مردم اطراف مقصد ما هم از اطراف هستم و گپی است که باز ما یا او خورد بدیم منتها این شوخی گونه بود که باز بعض کسا آزرده نشه. یک چیز است که ما کل ما و شما از اطراف هستیم. یعنی کسایی که در اونجا زندگی میکرده هیچ چاره ندیده بود. نبوده دیگه. اولین بار در بوده که امتحان کرده دیگه. خب بله تو یک چیزی واضحه است که کل مردم کابل تقریبا 90% از همو اطراف است به شمول خودم. قربان گفتم باش دل نگیره. نه قربانتان. کاکای بسیار خوب قصه کرد از افشار. ما هم دیگه استاد تا میریم اگر کار خدمتی هست. قربانتون یک جان ممنون. شما جوانا زنده باشین، خوش باشین، آرام باشین و خالق پروردگاری مردم از مصیبت نجات بتن که بسیار بیچاره شدن. اینمی پیام ماست و اینمی ارزوی ماست از خالق پروردگار. از کل ما میاد. بله. تشکر. زنده. بیاییم که بریم کم پیشتر. سلام، خوب هستین؟ چیزی میگفتین؟ اگر میگین که ما در خدمت هستیم. خوب هستین؟ صحتتون خوب است؟ سلامت هستین؟ رشاد جان ما که دستجویان صحبت نمی باشم باز یکم رفیق اندیوال که میه مزر میگه قصه برگو که گپ خلاص شوه. خوب هستین؟ خانه همیشه هستین؟ بله همیشه هستین. از کجا آمدین؟ فعلا از ریاست 5. از ریاست 5. بله. خب کجا روان هستین؟ طرف خانه. طرف خانه؟ بله. خانه زنگ زدی سودا کار نداره؟ فعلا چیزی گپ نبود. چاشت خبر داری چی پخته کرد؟ معمولا غذای افغانی معلوم است به تمام هموطنان. فرمایشی خو نبود امروز؟ نه خیر نه. بسیار خوش شدم صاحب. همچنین. خوش آرام باشید. بخیر برید. خیر برید. بیاییم که ما و شما حال دیگه به داخل قربانتان یک روز خدمتتان میاییم صاحب. اومده خدمت سایس بخیر باش. خب بعض دوستان نمیخواین تصویرشان بیه، فقط ناگزیر هستم که سلام بهتون احترام بکنم. ما یک چیز رو براتون بگویم. واقعا دمی سرک چارقلای چاردی هم دمی سرک است نه؟ دمی وسط از امی سرک امی چاردی زمین امی سرک مرا زیاد خوشم میاد به دلیل از اینکه این سرک بسیار کلان است و فضای سرسبز داره. در گلدانای سرک فضای سرسبز، سرک کلان. اگر این طرف ببینین یک دانه موتر که در این قسمت گوشه کرده در بغل سرک هیچ معلوم هم نمیشه که میشه موتر استاد از این سرک یا نه، به خاطر که این سرک برش خیلی کلان است. چقدر خوب است اگر تمام سرک های افغانستان علمی رقم کلان باشه. نه تکه را میبینین، نه حادثه را میبینین، نه جنگ و دعوا را میبینین. بایسکل در راه خود میره، موتر در راه خود میره، آدم را در راه خود میره. گزارشگر در سر سرک استاد باشه تو معلوم نمیشه، کامرمن که در سر سرک باشه معلوم نمیشه، به خاطر از اینکه این سرک انتو یک برش کلان است. کاکا سلام، جور هستی؟ خسته نباشی. جانک جور است؟ خدا یاره. خدا کنه یک چیزا که در گیرت آمده باشه. شکر خداست. آمده یا نه؟ توکل به خدا. دلم جمع باشه. دلت جمع باشه.
دیدنت خوش شدم، میبینم در تلویزیون میبینم خوشحال میشم. بسیار آدم خوش اخلاق، از اخلاقتون بسیار خوش هستم که میبینم در تلویزیون قدمی بچه مصاحبه میکنین گپ میزنین. از امی بسیار خوشحال هستم از امی اخلاقتان. خدا کمت نکنه، امی بزرگای ما که منو تشویق کنه، این قسم حمایت کنه، دوست داشته باشه، من قوت میگیرم. انت سلامت باشی. خوشحال شدم از دیدنت. همچنان بسیار زیاد در موترک کار میکنی. موترک از خودت است. از خودم است. روزگار میچلانه. بیا توکل به خدا. شکر. امی که بچلانه امی کلان گپ است. تو سلامت باشی، بخیر باشی. بخیر باشی. ما امی بزرگای ما را میبینیم همیشه از روزگار پرسان میکنم، به خاطر که کل روزگار در سر شانه از امواز. بیا توکل به خدا، چیزی که خدا خواست اونم چیز میشه. همون چیز میشه. قربان خوبی از خودت است. شما خوش باشین. خوشحال شدم از دیدنت. سلامت باشین. خانه زمی افشار است. دمی افشار هستیم. بیا برین میمان ما شیم. قربان امی افشار چطور نامش افشار مونده؟ یه افشار که از یگان تا میگه که از دوره نادر افشار است، که از اون افشار است دیگه نمیدونم. از دوره نادر افشار. اون وقت دیگه نمیدونم. من فکر کردم که شاید 7 شار بوده باشه. افشار که به حساب ده اینجا که افشارش بگه. چند شار داشته؟ نه اینجا خوشار نبوده. شار نبوده؟ نه دیگه. یعنی از نگاه آبشارم که بگی آبشارم که بگی آبشارم نیست. آبشارم که بگی نیست، اونم افشار اونم از دوره نادر افشار. سابقش نه سرکی بود نه زمینی بود. نه از اونم دوره شاید باشه. دیگه من نمیدونم. سرک و زمینش خبر داشتی بود نبود؟ والا ما زیاد وقتی نمی‌جه میشه که زندگی میکنم، خب مقصد دیگه رو نمیدونم راجع به اینگه که از دوره نادر افشار است که اینجا افشار ماندگی است یا افشار دیگه رو نمیدونم. قربانت شم. سلامت باشی. خدا نگهدار. بخیر باشی. خدا نگهدار. بیا بریم. خدا نگهدار. والا خوشحال میشم. بخیر. اینجا نوشته است موزیم، یعنی به این طرف موزیم رفته. شما لوحه‌اش با تصویر شال دیده نمیتونید به خاطر که طرف مستقیم هفته است. از چند سال قبل به این طرف اینی گلدانای سرک که شما میبینین این ساخته شد، بسیار مقبول. خیر حالی هم مانده، حالی هم تو نیست که چیز نمانده باشه. درختکای ناجور شاندن آن به تازگی معلوم میشه که هم دادن. هر کسی که هر وقت هر زمان در این وطن سهم بگیره در قسمت آبادیش، در قسمت سرسبزیش، در قسمت ساختن این قسم چوکی های مقبول در وطن ما، هیچ که نشد که نمیشه یک 10 دقیقه قدم بیاید در میافته و بشینه در کجاست. چه برسه به اینکه یک چند دقیقه بشینی یک مطالعه کنی. خب اگه فضای سرک از سر صدا باشه میشه بعد از شام. خب باز بسیار مسائل های دیگه و مسائل امنیتی و بعضی گپای دیگه می باشه. اما چقدر خوب است نه؟ چقدر خوب چوکی یک ساختن در اینجا. گفتم که ما هر وقت که در سرک میایم از این سرک زیاد خوشم میاد، چون اینجا خیلی گپای دیگه است. این سرسبزی ها رو شما میبینید، این که وسطی هم که سبزه باشه، ما در قسمت حفظ و نگهداشتش کار بکنیم، چقدر خوب است. وطن ما رو سرسبز نگاه بکنیم. یگان وقت به این فکر میشم، وقتی تاریخ هم مطالعه میکنم میبینیم در گذشته های دور در این وطن هر کسی که به قدرت رسیده، هر کسی که آمده در این وطن، بالاخره اگر 10% کار خوب شده دیگهش کار خراب شد. اما گپی است که چه خوب از دپالی همون 10% خرابی باشه، خیر 90% اگه خوب بود. بازو 90% خوبی سر و 10% خرابی زور میشه. بازو نموز که وطن گل و گلزار میشه. یگان وقت دل درد ما براتون قسم میکنم خسته کن نشه. دلم پر می باشه، میگم کاش که کل جای شهر کابل ما مقبول باشه. به این شکل که میبینیم چقدر لحاظ تخصصی اگه بیشتر نمیفهمیم، ولی از 100% 80% خیلی معیاری است. اگه 100%ش نفهمیم. به هر صورت بیایم که تو بیا بچه یکی جا تو باشیم رفیق کار رو ببینیم کیا چی میکنه. تو بیا در پالی ما بیاین اینجا باش ما که از یا گپ زدیم کیا چی میکنه. چطور هستی؟ دانا که جوره؟ نزدیک است تو چه؟ نزدیک کم دگام دسته بته. تو چطور هستی؟ نام چی است؟ محمد.
محمد کلا پوشیده اما در سر گوشکایش اینه تو که گوشکای از این حالتش باز چی میشه خب با این به مرور زمان باز گوشای تو مرا وره کچ کچ میشه خب گوشای مرا دیدی که اینجا شنت شده کلا را که در سر ما میکرد فهمیدی که من چی میگم کم پیش استاد که من رفتم کلا را که در سر ما میکردن یعنی سر گوشای من تا تو واره بود حالا گوشای من کچ کچ آمده میبینی دیدی گوشای چی یگام تا میگن که گوشایت پکاور است نه از من گوشای میخید پکاور شده دیدی از تو خانه شده از ما باز پکاور شده نه بابا که شده این سر تو میبینی این باید کمک انت میبود حالا انت شده اینی رقم شده میبینی انت رسته کم دور است اینی گوشم خوب بیخی انت رست قربانت شم تو چطور هستی نام تو چیز نبی الله نبی جان گل خب شما هر دو بیادر هستین رفیق هستین نه این بچه کاکای ماست چی کاکای تو خب حالا شما چی کار بار میکنین بوتل میچینیم بوتل جمع میکنین باز زیر کجا میبرین میفروشیم چقدر میخرن باز کیلو سیر چقدر کیلو که 20 روپه کیلو 35 روپه کیلو 35 روپه خب حالا مکتب میره شما نه مسجد میریم چرا مکتب نمیریم مکتب اول میرفتیم باز ازش کش کردیم باز دیج آمدیم حال مکتب نیست پدر تو چی کار میکنن کارچوانی از خودت گاوداری چی در رفت پیش گواه خب مالداری دیگه ها گاو گوسفند اینا رو نگاه میکنن از کسی دیگه است یا از خودت از کسی دیگه است یعنی برش باز ماش میده خب از خودت چند خواهر بیادر هستی هیچ خواهر ندارم یک بیادر دارم از خودت 2 تا خواهر یک خودم هستم خب یعنی همین کلان کلشان خودت شما 2 نفر هستین دیگه تو هم از فامیلت کلان هستی از خواهر بیادرت خودت هم این هم اگه گام گپ میزنم دل درد من قسم میکنم این ما چطور خوش باشم ما چطور چاق شم ما چطور گفتی اگه تا علاشایم زغاله خمیر واره شود این چاق شدن خب فکر آرام میخواه اعصاب آرام میخواه ما زیاد جگرخون به دلیل از این میشم که اگر مثلا ما اولاد خودم در جای از یا قرار بتم که یا این رقم زندگی میکنن میاین در روی سرک و دستکایشان زمستان است از این و بعد دستکایشان میکفه یک رقم چی میشه میکروب خو همیشه کتش سر کار دارن دیگه یعنی تو میپارن که یک بوتل چیزی را پیدا بکنن با سودا بکنن خب دل درد زیاد است ما یکم وقت میگم که اگه مرا گریه گرفت دیگه باز مرا کسی چپ شانده نمیتونه بر صورت خب چند کار کردی تا بالا هیچ کار نکنم خودت هم کار نکردی خب یعنی ما یک دسلاف میتونم برید صحیح برین دیگه خداحافظ خداحافظ خب بیاییم که عزیز پیشترش یک چند تصویر ببینین از این گلدانای سرک از این مقبولی های اینجا از ساختمان ها از خانه ها کش میکنیم تصویرهای خیلی خوب داشته باشیم برای شما به هر صورت تصویرها رو ببینیم قربانت تشکر از اینکه با ما هستین هرچند فرصت گزارشم تمام است کاکا سعید عبدالحمید امرایم سر خورد واقعا یک آدم بسیار با همت و با غیرت است با شهامت است گفت زحمت میکشم کار میکنم گفتم باش که یک دقیقه قصه بکنیم و این قصای
کاکا سعید عبدالحمید همچنان با شما شریک بسازم. کاکا سعید عبدالحمید اولی را بگو چطور هستی؟ اسم تعالی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شکر است. کراچی دارم، آین کونه جمع میکنم، 7 سرایال هستم، در خانه همسایه‌داری زندگی میکنم. هیچ چیزم ندارم، فقط از خدای خود طلب دارم. اینمی روز و روزگار ماست. نه کس قدم همکاری کرده، نه کس ما را کمک داده. زندگی مشکلات خود داره نه؟ بله. ولی باز مرد او کسی است که زحمت بکشه، تلاش کنه، برای از خانه زحمت بکشه، حتما خداوند یک چاره برش پیدا میکنه. اینی میره شکر خدا را میکشم، اینی میره شکر خدا را میکنم، از دست خود، از پای خود، از کمر خود اینی میره پیدا میکنم و نه در کار خلاف نه زورم میرسه نه میتونم. همین آینای کونه را دیگه میخری؟ از کوچه اینی آینای کونه را میخرم. چیز میز برای خود میمونه؟ بعض وقتا بدر 100 روپیه میمونه، بعض وقتا 200 میمونه، بعض وقتا 300 میمونه، بعض وقتا 50 روپیه میمونه، بعض وقتا 20 روپیه میمونه. بیا خیر، دعا میکنیم مشکلات همین ما را خداوند آسان بسازه. آمین. همین برای مردمایی که تنبل هستن دمی خانه ششتن، سعی که خود در این سن سال یک گلاس پیکره که بند کردی آینه کونه میخری، برای از ما چی گفتنی داری؟ برای از اونا دیگه او خدا خودش میفهمه، در کارش میفهمه. او نان بی غیرتی رو خورده. مرد کسی بر غیرت است، بر همت است، بر کار است، بر زحمت است که حال خود بدرم زور شانه و کمر خود نان بتشه. بشه اینمی کل گپ هست. قربانت شم. بسیار خوش شدم. سلام علیکم. قربانت. چقدر کار کردی؟ امروز بدر سیر با کار کردم. سیر با کار کردم. یک چیز خود من میتونم. قربانت شم. من تا چیزی که از واسه توانم باشه، صحیح است؟ 1 روپیه که میتی در نام خدا میتی، خدا بالای سر است. تشکر قربانت شم، قربان لطفت شوم. تو دست یک نفر گرفتی، دستت هم میشوند خداوند عالم بگیره. باش که یک جای خداحافظی کنیم باز برای مردیم. چی گفتی؟ هزار دفعه. خداحافظی هم کرد خود. 1000 دفعه. تشکر از شما که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین از افشار دارالمان. ما و کاکا سعید عبدالحمید هم دیگه تو میریم طرف دارالمان. از شما هم خداحافظی میکنیم تا فردا که یک بخش دیگه است که حال بر شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدارتان. خدا نگهدار. بریم کاکا.